سلام، به کانال پنداقند خیلی خوش اومدین. امروز اومدم با یه حکایت زیبا، حکایت کوه جواهر، داستانی از ترکمنستان که دوست دارم تا آخر قصه با من همراه باشی، چون اتفاقات خیلی قشنگ و جذابی توی این قصه ما میفته. سالها پیش در دهکده‌ای پیرزنی فقیر با پسرش میرالی زندگی میکرد. پیرزن پشم شانه میزد و میشست و از این راه شکم خود و پسرش را سیر میکرد. وقتی میرالی بزرگ شد، مادرش به او گفت: پسرم، من دیگر قدرت کار کردن ندارم. از امروز به بعد تو باید خودت کار کنی و خرج خودت را در بیاوری. میرالی قبول کرد و به جستجوی کار از خانه بیرون رفت. مدتها سرگردان دنبال کار میگشت، اما نتوانست کاری پیدا کند، تا اینکه روزی به خانه مرد ثروتمندی رسید. پیش او رفت و گفت: به خدمتکار نیاز ندارید؟ مرد ثروتمند گفت: دارم و تو از امروز میتوانی کارت را شروع کنی. یک روز گذشت، اما مرد ثروتمند به کارگر جدیدش هیچ دستوری نداد. روز دوم و سوم هم گذشت و مرد ثروتمند هیچ دستوری به او نداد. برای همین میرالی پیش او رفت و گفت: آیا کاری هست که من انجام بدهم؟ مرد پاسخ داد: بله، من فردا به مسافرت میروم، تو هم با من بیا. روز بعد مرد ثروتمند به میرالی دستور داد یک گاومیش را بکشد و پوستش را بکند. سپس 4 گونی بزرگ و 2 شتر را برای مسافرت آماده کند. پوست گاومیش و گونی‌ها را روی یکی از شترها گذاشتند و مرد ثروتمند روی شتر دیگر سوار شد و حرکت کردند. پس از مدتی به پای کوهی بلند رسیدند. مرد ثروتمند شترها را نگه داشت و به میرالی دستور داد پوست گاومیش و گونی‌ها را پایین بیاورد. میرالی دستور اربابش را انجام داد. سپس مرد ثروتمند به او گفت پوست گاومیش را باز کند و خودش روی آن دراز بکشد. میرالی نمیدانست برای چه باید آن کار را انجام بدهد، اما دستور ارباب را اجرا کرد. مرد ثروتمند پوست را مثل بقچه به دور او پیچید و آن را محکم بست و خودش پشت یک صخره مخفی شد، تا اینکه 2 پرنده بزرگ شکاری به سوی پوست آمدند و پوست را که بوی گوشت تازه میداد به منقار گرفتند و به نوک کوه بلند بردند. پرنده‌ها با نوک و پنجه پوست را پاره کردند، اما همین که چشمشان به میرالی افتاد وحشت زده پرواز کردند و رفتند. میرالی ایستاد و اطرافش را نگاه کرد. مرد ثروتمند او را از پایین دید و فریاد زد: چرا ایستاده‌ای؟ سنگ‌های رنگارنگی را که زیر پاهایت هستند پایین بیانداز. میرالی که چشمش به زمین افتاد، مقدار زیادی سنگ‌های گران قیمت، الماس، یاقوت کبود و زمرد دید که در نور خورشید می‌درخشیدند. میرالی شروع به جمع کردن و پایین ریختن جواهرات برای مرد ثروتمند. مرد ثروتمند هم آنها را جمع می‌کرد و در 2 کیسه‌ای که به همراه آورده بود می‌ریخت. در حالی که میرالی سرگرم ریختن سنگ‌ها به پایین کوه بود، ناگهان فکری به ذهنش رسید که از آن فکر وحشت سرتاپایش را فرا گرفت. اربابش را صدا زد و گفت: من چطور از اینجا پایین بیایم؟ ارباب گفت: فعلا سنگ‌ها را پایین بیانداز، بعداً به تو میگویم که چطور از کوه پایین بیایی. میرالی حرف او را باور کرد و شروع به ریختن سنگ‌های قیمتی به پایین کرد.
وقتی گونی‌ها پر شدند، مرد ثروتمند آنها را بلند کرد و روی پشت شترها گذاشت و با خنده به میرالی گفت: پسرم، حالا دیدی من چه کاری به کارگرانم می‌دهم؟ ببین چند تای آنها روی کوه هستند. و پس از آن مرد ثروتمند با شترهایش از پای کوه دور شد. میرالی نوک کوه تنها ماند. اطرافش را جستجو کرد تا شاید راهی برای پایین آمدن پیدا کند. اما هرچه جستجو کرد راهی برای پایین آمدن پیدا نکرد. دور و برش پر از استخوان‌های کسایی بود که مثل او فریب مرد ثروتمند را خورده بودند. ناگهان عقابی بزرگ بالای سرش بال زد و روی او فرود آمد. نزدیک بود عقاب میرالی را تکه تکه کند. اما میرالی دست پاچه نشد و با 2 دستش پاهای عقاب را محکم گرفت. عقاب فریاد زد و به هوا پرواز کرد و سعی کرد میرالی را از خود جدا کند. اما هر چه کرد نتوانست. سرانجام در سراشیبی کوه میرالی پاهای عقاب را رها کرد و از او جدا شد. به این ترتیب میرالی از مرگ وحشتناک نجات پیدا کرد. او خودش را به پای کوه رساند و راه شهر را در پیش گرفت و به بازار رفت. دوباره در پی جستجوی کار بود که ناگهان همان مرد ثروتمند را دید. میرالی به طرف اربابش رفت و از او پرسید: شما به کارگر احتیاج ندارید؟ مرد ثروتمند میرالی را نشناخت و دوباره او را اجیر کرد و با خود به خانه برد، زیرا هرگز به فکرش خطور نمی‌کرد که یکی از کارگرانش بتواند زنده از نوک کوه برگردد. فردای آن روز مرد ثروتمند به میرالی دستور داد یک گاومیش را بکشد و پوستش را بکند. 2 شتر و 4 گونی هم آماده کند. آنها سوار بر شتر به طرف همان کوه حرکت کردند، درست مثل دفعه قبل. مرد ثروتمند به میرالی گفت: روی پوست گاومیش دراز بکش و خودت را در آن بپیچان. میرالی به اربابش گفت: من نمیفهمم شما چه میگویید، لطفاً به من نشان دهید که چگونه این کار را انجام دهم. مرد ثروتمند روی پوست دراز کشید و گفت: اینطور. میرالی به سرعت پوست را مثل یک بقچه دور مرد پیچاند و آن را محکم بست. مرد ثروتمند فریاد زد: پسرم، با من چه میکنی؟ در همین لحظه 2 پرنده شکاری پرواز کنان آمدند و پوست گاومیش را که مرد ثروتمند داخل آن بود به چنگ و منقار گرفتند و به نوک کوه بردند. بالای کوه با نوک و پنجه‌هایشان آن را پاره کردند، اما همین که مرد وحشت زده را دیدند پرواز کردند و رفتند. مرد ثروتمند بلند شد و ایستاد. میرالی از پایین فریاد زد: وقت را تلف نکن، جواهرات را پایین بریز، همینطور که من برایت ریختم. در آن موقع مرد ثروتمند او را شناخت و بدنش از ترس و خشم به لرزه افتاد. او از میرالی پرسید: چطور تو از نوک کوه پایین آمدی؟ میرالی در جوابش گفت: جواهرات را پایین بریز، وقتش که رسید به تو میگویم. مرد ثروتمند جواهرات را پایین می‌ریخت و میرالی به سرعت آنها را جمع می‌کرد. وقتی گونی‌ها پر شدند آنها را برداشت و بر پشت شترها سوار کرد و گفت: به اطرافت نگاه کن، استخوان‌های کارگرانت همه جا ریختند. چرا از آنها نمی‌پرسی چطور از کوه پایین بیایی؟ سپس گفت: من می‌خواهم به خانه بروم. پس سر شترها را برگرداند و به طرف خانه مادرش حرکت کرد. مرد ثروتمند بالای کوه از این طرف و آن طرف می‌رفت، فریاد می‌زد، تهدید می‌کرد، التماس می‌کرد. اما هیچ یک از آنها اثری نداشت، چون کسی نبود که صدای او را بشنود. خوشحالم که تا پایان این حکایت زیبا همراه من بودید. اگر که داستان رو دوست داشتین ممنون میشم که ما رو لایک کنید و از ما حمایت کنید. تا حکایت شیرین بعدی، خدا نگهدار.